دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلینگ خوش اومدید. علم و تدریس سر برای نان شب است. عذر فاحشه موجه است. چرا که دیگر نام فحشا شاید کسب روزی و نان شب است. حتما از این شعر متوجه شدید موضوع این ویدیومون چیه. نون شب. اسم این ویدیو حرامتان باد. صبح تا شب بالای 80% جامعهمون دنبال چرک کف دستن. آره اشتباه نشنیدید. چرک کف دست. تو بچگی بهمون میگفتن مال دنیا پول چرک کف دسته. ببین دنیامون به چه روزی افتاده که هدفمون شده به دست آوردن چیزی که در گذشته بی ارزش و پست جلوه داده میشده. به نظر شما پول واقعا به اندازه چرک کف دست بی ارزش بوده؟ یا بازم قدیمی‌هامون اشتباه محاسباتی داشتن و نکرده‌ها و کمکاریاشونو با این ضرب المثل‌ها لاپوشونی کردن؟ شاید تو اون دوران کم جمعیتی ایران به دست آوردن پول به اندازه این امروز سخت نبوده. ولی خب تو همون دوران هم بودن کسایی که برای به دست آوردن ثروت و متعاقبش رفاه و راحتی زندگی شب و روز تلاش میکردن و احتمالاً مورد تمسخر این آدم‌های به اصطلاح معنوی که در افکارشون پول چرک کف دست بوده قرار میگرفتن. چرا همش معنویات رو با مادیات روبروی هم قرار میدادن و با هم مقایسه میکردن؟ چرا حد وسطی برای این مسائل قائل نبودن؟ تفکرات و اعتقادات اینچنینی فقر رو از بچگی روی بیشتر مردم اون کار کردن. وقتی به سن مدرسه رسیدیم وقت انتخاب فرا رسیده بود. دوراهی علم یا ثروت. باید انتخاب میکردیم. زنگ انشا، معلم انشا و موضوع کلیشه‌ای و تکراری ولی اجباری. علم بهتر است یا ثروت؟ هم تو مدرسه، هم تو برنامه‌ها و سریال‌های بیروح تلویزیون در اون موقع به این موضوع خیلی پرداخته میشد. و اون دوران تمام آدمایی که میشناختم چه تو مدرسه، چه تو محل و بیرون همشون علم رو انتخاب میکردن. اصلا مد بود که علم رو انتخاب کنی. موضوعی که اون روز یک کلیشه و یه موضوع بایدی و تکراری بود، در اصل به سر یک فاجعه بزرگ رو برامون فراهم میکرد. و امروز نتایج وخیمش رو با چشم و روحمون میبینیم و احساس میکنیم اینو. کلا سیستم آموزشی و تربیت اون روزمون این بود که ثروت رو در مقابل علم و معنویت قرار میدادن. همه همون شعار رو ناخواسته تکرار میکردند که علم بهتر از ثروته. انگار که واسه به دست آوردن علم با دست خالی و بدون پولم میشه اقدام کرد. همچی میگفتن علم بهتر از ثروته، انگار هر کدوممون درس بخونیم راحت میتونیم تو دانشگاه سراسری یا همون دانشگاه دولتی درس بخونیم. اصلا اگه هممون هم درس خون بودیم، دانشگاه دولتی ظرفیت و پذیرش دانشجوشون محدود بود. باز کار اکثرمون میافتاد به دانشگاه آزاد و مخارج سنگینش. اون معلمایی که این شعار رو تو ذهنمون دیکته میکردن، از وضعیت پذیرش دانشجو تو کشور خبر نداشتن، ولی باز هم روی علم پافشاری میکردن. میگفتن علم بهتره. ولی فقط چند درصد تک رقمی دانشجوها میتونستن تو دانشگاه دولتی درس بخونن. بقیه باید اول تو کنکور دانشگاه آزاد قبول میشدن و هم زیر بار هزینه‌های ثبت نام و شهریه دانشگاه آزاد میرفتن. اصلا انگار نظام آموزش و پرورش ما به صورت کاملا آگاه در حال پرورش یک جمعیتی عظیم از دانش آموزا و دانشجوها واسه یه زندگی حداقلی بوده. بعضیا می‌خواستن بچه‌هاشون دکتر و مهندس بشن، ولی اکثرا ته دلشون به این راضی بودن که بچه‌هاشون در نهایت توی ارگان دولتی استخدام بشن و کارمند دولت بشن. سیستم خیلی دقیق کار می‌کرد. در روزگاری که همه تحت تاثیر اون معنویات و فقر بی‌آلایشش قرار گرفته بودن، اول مادیات رو با معنویات روبروی هم قرار میداد. و بعد سطح توقع مالی رو به قدری پایین می‌کشید که خانواده‌ها به زندگی کارمندی بچه‌هاشون راضی می‌شدن. یعنی همه 8 ساعت برای دولت کار کنند و این یعنی داشتن یه درآمد حداقلی و یکسان. و شاید در آینده اکثریتی با وسع کم که کنترل اجتماعی و سیاسیشون راحت‌تر باشه. چرا که این جماعت همیشه لنگ نون شبشون خواهند بود. و متاسفانه در ادامه اون سالها الان به هممون ثابت شده که این فقر عمومی که دوچارشیم نتیجه همون برنامه‌ریزی و یا تو خوشبینانه ترین حالت نتیجه همون بی‌برنامگیه. اون بذر نادونی که در اون دوران کاشتن رو ما برداشت کردیم و الان از لحاظ عمومی جمعیتی کم چاره و کم توانی. چرا که در دورانی زندگی میکنیم که حرف اول آخر رو پول میزنه. پول یعنی امکانات، قدرت و حتی زوری برای گفتن و وسیله‌ای برای پایمال کردن حق. از اون سالها یعنی اوایل دهه 60 تا الان بعضی ممنوعیت‌ها در سبک زندگی و حتی پوشش شهروندامون شما رو یاد چی میندازه؟ اینو نپوش، اونو نخور، اینو گوش نکن، اینو ننویس، اونو نگو. به نشونه‌ها دقت کنید. با این وصف ما چه تفاوتی با کره شمالی کمونیست داریم؟
نتیجهش رو همین الان بعد از نزدیک نیم قرن داریم می‌بینیم. یک جامعه زیر خط فقر که مثل گذشته دیگه به خیلی چیزا پایبند نیست و با این حالی که نزدیک به نیم قرن تربیت و نظام آموزشی تقریباً مذهبی و محافظه‌کاری داشته، ولی بیشترین آتئیست رو از دین برگشته رو به عنوان پناهنده به آلمان و آمریکا و کانادا و انگلیس و برخی کشورهای مرفه صادر کردیم. بدون اینکه جنگ داخلی داشته باشیم، بیشتر از هر کشور جنگ زده‌ای در سرتاسر دنیا مهاجر و پناهنده داریم. با انواع و اقسام کیس‌های درست و نادرست که خیلیاشون باعث شرمندگی واسه فرهنگ اصیلمون. به واسطه تخصصی که داشتم با ملیت‌های زیادی در ارتباط بودم و همکار. با قدیمی‌های بلغارستانی، اوکراینی و روسی که هم صحبت می‌شدم، شرایطشون در زمان کمونیسم رو ازشون می‌پرسیدم. بدون استثنا همشون اون گذشته و سیستم سوسیالیسم رو ترجیح میدادن و آرزوشون این بود که دوباره شرایط به عقب برگرده و دوباره مثل اون دوران زندگی کنن. به نظرتون ما چطور؟ ما هم دوست داریم به 40 سال پیش برگردیم یا نه؟ البته بهتر سوال رو اینطور مطرح کنیم. اگه به عقب برگردیم چیزی درست میشه یا نه؟ جواب برای ما مشخصه. برای شما چطور؟ برگردیم به بحث اصلیمون نون شب. این شعر رو تقریباً بالای 20 سال پیش گفتم. علم و تدریس سر برای نان شب است، عذر فاحشه موجه است. چرا که دیگر نام فحشا شاید کسب روزی و نان شب است. اون روزی که این شعر رو گفتم، وضعیت اخلاقی و اقتصادی جامعه به اندازه امروز اسفناک نبود. اینترنت هنوز این همه وسیع افسار گسیخته وارد زندگیمون نشده بود و کنترل خانواده‌ها تقریباً هنوز در دست بزرگترهای خانواده بود. هنوز اکثر نوجوان‌ها و جوان‌ها از پدر و مادرشون حرف شنوی داشتن. تا دهه 80 هنوز آمارها این همه به ضرر مردم عادی نبود. آمار ازدواج خیلی بیشتر از امروز و آمار طلاق کمتر از نصف امروز بود. درصد بیکاری کمتر، درصد تورم پایینتر از امروز بود. آمار و تنوع اعتیاد و مواد مخدر کمتر و پایینتر از امروز بود. و نکته تعیین کننده این بود که هر دلار زیر 1000 تومان بود. اون رو مقایسه کنید با دلار تقریباً 80,000 تومانی امروز. اگه تو جامعه امروزیمون هممون از کسی که تدریس میکنه تا کسی که الان بهش میگن کارگر جنسی فقط به دنبال این هستیم که نون شبمون رو در بیاریم و گذران کنیم و هیچ کس نه برای لذت بلکه برای زنده موندن و محتاج نشدن به دیگری داره کاری رو انجام میده، پس وای به حال هممون. وای به حال جامعه‌ای که ما آدماش با هر سطح معرفت و معنویتش به یک چیز محکومیم. برای فرار از فقر و برای امرار معاش فقط برای نون شبمون کار کنیم. قبلا اون آدرس و مشخصاتی که از پل صرات به ما میدادن دقیقاً مثل عبور از کنکور سراسری و ورود به دانشگاه سخت و باریک و تنگ بود. کاری با کسایی که به خاطر شرایط سلامتی و بیماریشون اضافه وزن دارن نداریم. اما الان که فکر میکنم اگه این پل صرات این همه باریک و صعب العبوره، پس تمام اون واعظها و امر به معروف کننده ها که اکثرش هم اضافه وزن داشتن و سنگین‌تر و کمرشون هم پهن‌تر از ما بود، از این پل و مسیر نمیتونن رد بشن. پس یا آدرس رو غلط بهمون دادن یا اونا بازی رو با قاعده‌اش بازی کردن و رمز و کلک بازی رو بلد بودن و ما هم مثل همیشه گول خوردیم و به خیال خودمون بازنده سربلندیم. یعنی گرچه زندگی رو باختیم ولی اخلاق رو بردیم. حالا این نتیجه به چه دردمون میخوره رو نمیدونیم. فکر کن که داری کتاب برادران کارامازوف فئودور داستایوفسکی رو میخونی و میرسی به این جمله‌اش: آتش دوزخ چه چیزی را میتواند بازخرید کند، در حالی که محرومان و مظلومان شکنجهشان را دیده و زجرشان را کشیدند. بعد از شنیدن این جملات چه حالی بهتون دست میده؟ حال تاجری که اموالش رو غارت کردن یا زنی که به روح و جسمش تجاوز شده؟ نکنه خدایی نکرده حال هر دو رو داشته باشید. نکنه شما هم اهل خاورمیانه اید. نکنه شما هم ایرانی هستید. چه خوب، منم پاسپورتم زرشکیه. چه لهجه قشنگی داری. لهجت لندنیه. چقدر خوب فارسی و پاریسی صحبت میکنی. امیدوارم هر جای دنیا که هستید همیشه در آرامش باشید. بیایید با هم به رسم درس‌های دینی مدارس ابتداییمون با هر لهجه و زبونی که الان دچارشیم یه دعا بخونیم. همه اون کسایی که با روش‌های مختلف موفق شدن که ما رو مجاب کنن که تو زنگ انشا بنویسیم علم بهتر از ثروت، الان همشون ثروتمندن. اگه از علم به ثروت رسیدن نوش جونشون. ولی اگه از راه‌های دیگه به دست آوردید، به این ادبیات آشنا و این جملات دقت کنید. حرامتان باد، حرامتان باد، حرامتان باد. این بددعا و بدرقه مسیر زندگی خودتون و عزیزانتون. دوستان ببخشید این ویدیو کمی تلخ تموم شد. در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم.
قضاوت مثل همیشه به عهده شماست. نظرات با ارزشتون رو برامون کامنت کنید. ویدیوهای ما رو با دوستاتون در میون بگذارید. حمایت شما تعادل جمعیت خوب و بد دنیا رو میتونه برقرار کنه. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.